کتاب فریدون 3 پسر داشت. نوشته عباس معروفی. فایل شماره 2 تهیه شده در مجله اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. خبرها چه زود میپیچد. این کابوس طولانی ترس و نکبت کی تمام میشود؟ تا فردا شب من دق میکنم. این همه سال مثل برق و باد گذشت، ولی امروز خودش به تنهایی یک قرن است. به امید فردا روزمان را شب میکنیم و هیچ وقت یادمان نمیماند که فردا همین امروز است. دنبال چیزی میگردیم که نمیدانیم چیست، یا میدانیم و میترسیم بگوییم. اسمش را گذاشته ایم فردا. پیغمبر من آقای توبیاس واگنر یک شب از خودش میپرسد عدد بعد از 7 چیست؟ یادش نمی آید و هرچه فکر میکند به نتیجه نمیرسد. دوباره از 1 میشمارد و میرسد به 7. آن وقت در میماند، پا میشود، لباس میپوشد و از خانه میزند بیرون. آنقدر در شهر دنبال عدد بعد از 7 میگردد که یک جا بیهوش میشود و میافتد. گمانم همین اطراف بوده، درست در مرکز شهر آخن، که اگر کسی در آن حلقه های تو در تو سرگردان شود، محال است بفهمد کجا بوده و به کجا رفته. او را میبرند بیمارستان و چند روز بعد میآورندش اینجا. اوایل با من حرف نمیزد، بعد رفته رفته اعتمادش را جلب کردم و حالا یکی از دوستان نزدیک من است. اینجا همه توبی صدایش میکنند، فقط من بهش میگویم آقای توبیاس واگنر. با اینکه 43 سال است و هیچ نیازی به عصا ندارد، اما یک عصای باریک دست میگیرد. گاهی در خیابان جلوی آسایشگاه راه میافتد، عینک گرد میزند با ریشی بلند و آن پالتو سیاه که تا قوزک پاهاش را پوشانیده، شبیه فیلسوفی است که از انجمن شبانه مردگان برگشته و راز هستی را به تمامی فهمیده است. یک شب که رفته بودم تلفن بزنم، از دور دیدمش. باران میبارید و او به آرامی پیش میآمد. صلیب بزرگ بالای ساختمان را شبها روشن میکنند و نور سفید در لابلای مه و باران و صلیب آدم را از ترس میکشد. انگار صلیب را در پرده آسمان فرو کردند و آن را شکافتند تا چیز خوفناکی از آن طرف پرده نشان دهند. من توی باجه تلفن مانده بودم که چجوری این راه را برگردم. دندانهام از سرما به هم میخورد و ته دلم هی خالی میشد. میترسیدم بیایم بیرون، میترسیدم به صلیب نگاه کنم، میترسیدم تکان بخورم. دست هام را در جیب هام فرو کرده بودم و پشت به صلیب ته خیابان را نگاه میکردم که ناگاه آقای توبیاس واگنر را دیدم. مثل یک فرشته نجات داشت به طرف آسایشگاه میرفت. تند یک سیگار روشن کردم و با خوشحالی از باجه تلفن بیرون زدم. به طرفش دویدم و گفتم آقای توبیاس واگنر عزیز. اول جا خورد و بعد که مرا به جا آورد لبخندی زد و گفت آه شمایید، و با من دست داد. انگشت‌های باریک و سردش توی دستم به من امنیت میداد. گفت نیست که نیست. چی؟ عدد بعد از 7. بالاخره شما پیداش میکنید. من مطمئنم. میترسم آقای مجید امانی هستم. مجید امانی. لحظه ای ایستاد، با آرامش و لبخندی در تمامی صورت گفت حالش را دارید که کمی قدم بزنیم؟ با اینکه باران میبارید من گفتم که بله، خیلی دلم میخواهد قدم بزنیم و از همانجا برگشتیم. خیلی شمرده گفت ببینید آقای قورباغه، 1 2 3 4 5 6 7. اما عدد بعد از 7 چند است؟ 8. نخیر، این یک دروغ بزرگ است که ما نباید باور کنیم. تا 7 رو میدونیم، اوکی، اما بعد از 7 رو کسی نمیداند. مدت هاست که دارم دنبالش میگردم. بیهوده است، هیچ وقت پیدایش نمی کنم. اما ناامید مطلق هم نیستم.
داشتم فکر می‌کردم تمامی کسانی که خودشان را کشته‌اند به همین نقطه رسیدند تا 7 شمردند و عدد بعد از 7 رو پیدا نکردند. امیدوارم کسی به این روز نیفتد. یک باره هر چیزی معنای خودش را از دست می‌دهد. لغت‌ها بی‌معنی می‌شوند. همه چیز منتهی می‌شود به وقتی ته سیگارم را پرت می‌کردم توی باغچه زیر یک درخت 2 نفر را دیدم که مشغول بودند. آقای فوگل زانو زده بود و سرش را تکان تکان می‌داد، اما مرد پشت سرش را در تاریکی تشخیص ندادم. سیگاری به آقای توبیاس واگنر تعارف کردم، یکی هم خودم برداشتم و همین جور که می‌رفتیم کبریت کشیدم. گفت از فردا به آدم‌ها دقت کنید. ببینید چطور در حال تلاشند، تند یا کند. هر کس دنبال عدد گم شدهش می‌رود. بیشتر مردم سرگردانند و نمیگویند دردشان چیست. پنهان می‌کنند. اما بعضیا مثل من به زبان می‌آورند. مثلا آدمی مثل چیفتن دنبال گذشتهش می‌گردد و همیشه خیال می‌کند گذشته پشت سرش است. خانم یونگمن همه را خواهر پرستار می‌بیند. یا خود شما آقای قورباغه وقتی کسی آزارتان بدهد با مشت می‌خوابانید توی صورتش. و یا فوگل که فکر می‌کند نماینده برحق خداست و دقیقاً می‌داند که در چه لحظه‌ای زنش بهش خیانت می‌کند. آقای توبیاس واگنر خیلی در تصمیم گیری من مؤثر بود. البته مسائل دیگر هم بود که به خودم مربوط است. دلتنگی ها، رفتار خشن ادارجات، احساس خارجی بودن یا مثلا لجبازی با آن شاعر عینکی. وقتی 3 روز بعد از ورودم به تهران نارنجکم را تحویل بگیرم میفهمد که شعر یعنی پشم. از این گذشته مگر وقتی آدم میخواهد به مملکتش برگردد باید به التماس بیفتد؟ فوقش تعهد میکنی که دیگر به فعالیت‌های سیاسیت ادامه ندهی. ما که مدت هاست کاری نمی کنیم. رک و راست میگویم برادر اسد، ندیده بگیر و پرونده ام را بیاور بیرون که توی مستراح بسوزانیم و قال قضیه را بکنیم. توی مملکت ما همه چیز امکان پذیر است. اگر مامان ازش بخواهد جرأت نمی کند نه بگوید. هرچه باشد برادر بزرگ ماست. برادریم، رفیق، فوقش گوشت تن همدیگر را تکه تکه کنیم و بخوریم. استخوان‌های من را که دیگر دور نمی اندازیم. وقتی شعار می دهند سیاسی کارها می توانند برگردند، لابد فکر این چیزهاش را هم کردند. شنیدم بیشتر از 3000 پناهنده پاسپورتشان را پس دادند و رفت و آمد می کنند. خون هم از دماغ کسی نیامده. من چرا نه؟ پوسیدم رفیق، پوسیدم. 4 سال است که افتادم توی این بیغوله تاریخی. میگویم تاریخی برای اینکه میدانم این آسایشگاه 400 سال قدمت دارد. روزگاری اطراف این ساختمان به جای خیابان خندق بوده و بیماران وبایی و طاعونی را قرنطینه می‌کردند. اینجا آخر دنیاست. ایستگاه آخر آدم هاست. خانه آخرین دست و پا زدن ها. از همه جای دنیا هم آدم اینجا هست. ما ایرانی ها درصدمان زیاد نیست. به 0.5% هم نمیرسیم. اما شنیدم چند پزشک ایرانی در بخش‌های دیگر کار می‌کنند. اینجا خانه قانون است. باید به این قانون بسازی. حتی اگر تو را به نابودی بکشد، به لجن بکشد، به جهنم بکشد، مجبوری هرچه بهت میدهند بخوری. هر دارویی را که تجویز میکنند مصرف کنی تا حرکات بدنت مثل آدم آهنی مکانیکی بشود. کیسه زیر چشمهات ورم میکند و آویزان میشود. از خودت ابتکاری نداشته باشی. برات تصمیم بگیرند و با قانون اینجا توی سرت بکوبند و با انگشت نشانت بدهند. 40 سال هم بگذرد کسی نمیگوید خرد به چند. 4 سال کم نیست. تازه با آن 9 سال می شود 13 سال. خودش یک عمر است. پدر، مادر، ما متهمیم. این جمله مال کی بود؟ علی شریعتی. چقدر ازش بدم می آید. جنبش چپ را به تعویق انداخت. انقلاب را به انحراف کشاند.
ما را هم به اینجا پرتاب کرد، وگرنه کسان دیگری باید اینجا باشند و خایه ما را دستمال کنند که مملکت راهشان بدهیم. تقی به در خورد، رشته افکار مجید گسست و پیش از آن که بتواند خودش را از سردرگمی تاریخی و جغرافیایی نجات دهد، در اتاق باز شد و پرستار آمد تو. مجید تنها در فاصله کوتاهی توانست یک تف مختصر به کفشش بزند و بایستد. پرستار گفت: آقا مجید، این چه کاری بود کردی؟ مجید گفت: یک تیک قدیمی، یک عادت مزخرف. خیلی خوب، دیگر تکرارش نکن. ببینم، مگر تو صدای زنگ رو نشنیدی؟ خیال کردم صدای ناقوس دیر برادران الکسیانا را شنیدم. پس یه چیزی شنیدی؟ لحظاتی در سکوت گذشت و پرستار خیره به مجید نگاه کرد. تازگی‌ها کمی بی‌دقت شدم. بی‌دقت. خیلی خوب، راه بیفت. اگر دیر برسی چیزی گیرت نمیاد. فقط یادت باشد توی سالن غذاخوری به کفشات. بله البته، ولی باور کنید دست خودم نیست آقای پرستار. من آدمی هستم که... اوکی مجید، یادت باشه امروز ساعت 2 کارگاه داریم. به موقع حاضر باش. ولی حالا داریم میریم نهار. بله البته. مجید به دنبال پرستار از اتاق بیرون رفت. خواست در را قفل کند، اما دستش میلرزید و کلید جا نمیرفت. پرستار کمکش کرد و بعد کلید را به او برگرداند. گفت: نگاه کن، هیچ کس توی طبقات نیست جز تو. راه افتاد. آرام راه میرفت که مجید عقب نماند. و زیر چشمی میپاییدش و میدید که دارد تلاش میکند تا عقب نماند. تمام 4 سالی که در آسایشگاه روانی گذرانده بود در پف صورت و کیسه زیر چشمهاش دیده میشد. انگار 4 سال تنهایی و انزوا را همراه آب به خوردش داده بودند که با حوصله‌ای عجیب ساعتها روی تخت دراز بکشد و به برگ‌های درخت تابلو نقاشی نگاه کند یا به تکه‌های ابر که از آسمان پنجره‌اش می‌گذشت. سیگار هم مرتب می‌کشید، آتش به آتش. به همین خاطر و چیزهای دیگر اتاق مجزا بهش داده بودند، با تختی لوله‌ای به رنگ آبی، یک میز کوچک 4 گوش کنار پنجره، یک گلدان بلوری که هفته‌ای 2 بار 4 شاخه گل میخک را در آن می‌گذاشتند و کمدی به رنگ تخت خواب که 2 در داشت و مجید همه دار و ندارش را در آن چپانده بود. آن تو کبریت هاش، آخ چقدر کبریت داشت، 100 تا 1000 تا. عاشق کبریت بود. 6 پیراهن توسی 4 خانه هم داشت که همه خیال می‌کردند مجید فقط یک پیرهن دارد. 2 شلوار آبی جین هم داشت و 4 جفت کفش که پاهاش توی هیچ کدام راحت نبود. یکی تنگ بود، یکی نوک پاش را میزد و از همه بدتر آنی بود که هر وقت میپوشید سردرد میگرفت. کفشهاش را از پا در می آورد، میگذاشت توی کمد، دراز میکشید روی تخت، کف دستش را به پیشانی میگذاشت و فکر میکرد، با خودش حرف میزد، فحش میداد، گریه میکرد و در هر تصمیمی به بنبست میرسید و ابرها با دقت خیره میشد. زمان کش می آمد، دراز می شد، سایه می انداخت روی من. کفشاش را از پا در می آورد، می گذاشت توی کمد، دراز می کشید روی تخت، کف دستش را به پیشانی می گذاشت و فکر می کرد، با خودش حرف می زد، فحش می داد، گریه می کرد و در هر تصمیمی به بنبست می رسید و ابرها با دقت خیره می شد. زمان کش می آمد، دراز می شد، سایه می انداخت روی من. آن وقت می توانستم هم روی تختم خوابیده باشد، هم زیر سایه درختی که تک و تنها وسط چمنهای میدانگاه پشت آسایشگاه است. آدم می تواند در آن واحد در 2 جا حضور داشته باشد، یکی آنجا که هست، یکی آنجا که می خواهد باشد، هم توی اتاق، هم در پیاده رو، در سینه کش آفتاب بیرمق آلمان که وقتی از پشت ابرها سر در می آورد
مردم نیشهاشان باز می شود. الکی می خندند و به جای یک بار 2 بار روز آدم را به خیر می کنند. وای به روزهای ابری که انگار با شوهر ننشان حرف می زنند. دهنشان را کج می کنند، چشمهایشان را بر می گردانند و جوری ترش می کنند که حالت از خرید کردن به هم می خورد. دلت می خواهد هرچه خریده ای را پس بدهی یا هرچه خورده ای را بالا بیاوری. دلت می خواهد بگذاری بروی و یک روز آفتابی برگردی. شاید یک پیرهن 4 خانه توسی گیرت آمد که 2 تا جیب سینه برای سیگار و کبریت داشته باشد، یا برای 4 ورق کاغذ بیخودی تا شده که شماره تلفن چند نفر روش نوشته شده باشد، اما اسمی کنارشان نیست. موقع نوشتن خیال میکنی یادت خواهد ماند، اما بعدها نمیفهمی که این شماره ها مال کیست. گفتم من به همه آدمهای دنیا مشکوکم، از همه بیشتر به نویسنده ها، به خصوص آنهایی که از ایران میآیند. نمیگویم از ایران آمدن، میگویم از جمهوری اسلامی آمدن. اگر دارن مبارزه میکنن چرا کشته نشدن تا به حال؟ گفتم من اقتصاد خواندم آقا، من بهتر میدانم یا شما که هیچی نخوانده اید. این دیوار را میبینی؟ از اینجا بگیر برو تا ته، 2 برابرش کن. همه کتاب بود، همه را من تنهایی خواندم، ولی به بعضی افراد مشکوکم. مثلا این عبدالوهاب شهیدی که نوارش را گوش میکنید، ساواکی است. اسمش در فهرست ساواکی های روزنامه کیهان آمده بود. یا مثلا این ستار که اسم اصلیش حسن ستارزاده است، جز فهرست ساواکی های مدرسه عالی بازرگانی بود. مامان میگفت آخر یک خواننده چه کاری در سواک از دستش برمی آمده؟ گفتم همین سادگی ما را به باد داد مامان، همین جوری. بله، کسی کاری از دستش البته بر نمی آید، اما وقتی فکر کنی که می رفته جلوی شکنجهگرها و حالی بهشان می داده که صبح وقتی مشغول بازجویی‌اند آخرین آهنگ را زیر لب زمزمه کنند. تو نیستی و صدای تو هوای پاک این خانه است. آن وقت معنی ساواکی بودن را میفهمی. آهنگ را با همه احساس و از ته دل خواندم، به یاد مدرسه عالی بازرگانی که در طبقه پایین با دخترها پینگ پونگ بازی میکرد، به یاد دختری که پیرهن توسی 4 خانه میپوشید و آرایش نمیکرد و همین سادگی او را از همه زیباتر جلوه میداد. به یاد گذشته ها خواندم. آن وقت پرستار غول پیکر نفس زنان آمد توی اتاق. مرد تیکه نره خر، چرا عربده میکشی؟ بی تربیت بود، خشن بود، عوضش کردند. این پرستار آخری آدم مهربانی است، اهل قبرس است. گفتم آقای پرستار چرا ما به این روز افتادیم؟ قبلا هم پرسیدی و من بهت گفتم که دلیل را در خودتان باید جستجو کنید. شما تحصیلات عالیه دارید؟ مگر من از تو میپرسم که چه تحصیلاتی داری؟ راهش را کشید و رفت. اتفاقا خوشحال هم میشوم که بپرسی. بگذار خودم برایت بگویم. این دیوار را میبینی؟ 2 برابرش کن. من کتاب داشتم، اقتصاد و فلسفه و اینجور چیزها. همه اش را هم خوانده بودم. برای خودم کسی بودم. اما تحصیلات دانشگاهی فقط 1.5 سال در مدرسه عالی بازرگانی که خورد به انقلاب فرهنگی و استادمان آقای بنی صدر بعدها رئیس جمهور شد. پدرم حاج فریدون امانی یک وقتی مدیر عامل BF گودریچ بود، حالا مدیر عامل ایران تایر است. عضو هیئت مؤتلفه اسلامی هم هست. برادرم جاکش از مقامات مهم وزارت اطلاعات است. برادر دیگرم مجاهد بود، سالها در بغداد زندگی می کرد و عاقبت در عملیات فروغ جاویدان مثل یک جرقه آتش در سیاهی شب گم شد. پسر خوبی بود، کل شقی‌های خودش را داشت، البته محبت هم داشت. لاغرتر از من بود، با سبیل سیاه مثل شفق. کمی شبیه من بود. بین من و مامان مدتها کسی از او خبری نداشت.
ولی مامان میگفت من ازش خبر دارم. میگفت سعید زنده است، هر جا هست زنده است. یک برادر هم داشتیم که بهتر است درباره‌اش سکوت کنم. ایرج، بیچاره ایرج. یادم نیست که پدر گفته باشد من فقط 3 پسر دارم، اما یادم هست که مامان با انگشت‌هاش 4 را نشان داد. پدر تأکید کرد بانو، من دارم راجع به شاهنامه فردوسی حرف میزنم. مامان گریه میکرد، میگفت تو جز خودت از هیچ چیزی حرف نمیزنی و گوشه های روسریش را به چشمهاش برد که راحت بتواند حق حق کند. بعد بالا سر پدر ایستاد. خون ایرج من پامال شد. رفت که رفت. خدا ازتان نگذرد. هم به تو میگویم هم به اسد. پسرم را سر به نیست کردید. خودش را سر به نیست کرد. پدرش نماینده مجلس بود و کاری براش نکرد. دلم از این میسوزه. نفهمید چطور از پله ها پایین رفته بود. 4 طبقه را مثل آدم آهنی پایین رفته بود و حالا جلوی پیشخانه سر آشپز ایستاده بود. سالن غذاخوری بوی رنگ آبی میداد. 3 روز بود که همه جا بوی رنگ آبی میداد. دیوار سمت چپ را من زدم. غلطک دست بلند را در سطل رنگ فرو می کردم. از این سر می رفتم آن سر. گاهی هم از بالا به پایین یا برعکس. گوشه ها را باید با فرچه زد، اما فرچه ریزش مو داشت. سرآشپز یونانی یک نوشابه و یک سیب قرمز توی سینی مجید گذاشت و تا رفت غذایش را بکشد فرصت مناسبی بود که مجید در چشم به هم زدنی تفی به انگشتش بزند و خم شود، بمالد. مالید. سرآشپز یونانی کوبید روی صفحه استیل پیشخوان، چنان کوبید که شیشه ها لرزید و همه برگشتند. گفت امروز هم از نهار خبری نیست آرشلوخ. مجید فقط زل زد به چشمهاش، ساکت و بی حرکت زل زد. بوی تند روغن سوخته و رنگ آبی در هم پیچید. سکوت سالن برید و باز همه شروع کردند به پچ پچ. صدای گروه کر از بالای صدای پیانو به پرواز درآمد. ناصر ناصری با انگشت بلندش گروه کر را نشان میداد و رو به بالا حرکت میکرد. تب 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 و لبخندی همراه اخم توی صورتش نشسته بود. انگشتش را آرام بر ردیف وسط نوازش میکرد. سازهای بادی به حرکت در میآمدند. بوی روغن سوخته و رنگ آبی، باد کردن کیسه زیر چشمها، قفل شدن نگاه. آن وقت سینی پر میزد توی شیشه قدی پنجره. لیوانها و نوشابه های میز کنار پیشخوان فرو میریخت. یک شیشه کوکتل متلوف روشن کردم و در تانک را نشانه گرفتم. دود از لاستیک های وسط خیابان تنوری میکشید و شعله آتش را میرقصاند. صدای الله اکبر میآمد. گفتم ساواکی حرامزاده و ماشه را کشیدم. چیزی توی کلش ترکید و پاشید به بدنه تانک. آن وقت خون فواره زد. آن ساواکی حرامزاده دراز به دراز خوابیده بود. 1-2 رعشه و تمام. از تانک پیاده میشد دستهاش را به حالت تسلیم بالا برده بود، اما من کاری نمیتوانستم براش بکنم و فقط دیدم که گروه باندو است. درست روز 22 بهمن بود و من به تلافی خانه ماندن اجباری شب قبل میخواستم هرچه از دستم برمی آید بر طبق اخلاص بریزم. انقلاب بود و انقلاب یعنی همین. اگر یک بار دیگر انقلاب شود، باز هم هر کی از تانک پیاده شود میزنم و این بار نوبت آخوند هاست. پدر گفت تنها وصیت من به شما این است که اگر بچه دار شدید و بچه تان پسر بود، اسمش را بگذارید فریدون. و انسی 1 ماه مانده به انقلاب پسری زایید که پیشانی نداشت، فقط یک کله کوچک پشمالو داشت. آنقدر کلهش کوچک بود که آدم با دیدنش دلغشه می گرفت. بالای ابروهاش موی سیاه پرپشتی جا خوش کرده بود و چشمهای ریزش وقتی به این طرف آن طرف میچرخید
به قدری ترسناک بود که انسی جیغ میکشید و بیهوش میشد. بیشتر به بچه میمون میمانست تا بچه آدم. پدر دستور داد که بچه را به باغبانش در کرج بسپارند و خرجش را ماه به ماه میفرستاد. بعد خانه در سکوت تلخی فرو رفت، سکوت وحشتناک. گفتم مامان، چرا این خانه ما ساکت شده؟ انگار دیگر کسی در آن زندگی نمی کند. و ناگاه دست انسی روی شانه‌ام بود. گفت داداشی، ما که هستیم. دست پرستار مثل پنجه عقاب شانه‌اش را چنگ زده بود، ولی آرام بود. گفت خیلی خوب مجید، غذات رو بگیر برو اونجا. و با دست گوشه خلوت سالن را نشان داد. یک میز و یک صندلی رو به حیاط کوچک پشت آشپزخانه که درخت‌های قان داشت. سرآشپز گفت 100 بار بهش گفتم اینجا از این غلطان نکن، ولکن نیست. پرستار گفت خیلی خوب، غذاشو بده. سرآشپز بشقاب را کوبید توی سینی مجید. پرستار سینی را با یک دست برداشت و مجید را به طرف جلو هل داد. راه بیافت. راه افتاد، اما هنوز نگاهش را بر نداشته بود. سر برگردانده بود و همین جور که میرفت به چشمهای سرآشپز زل زده بود. بعد دیوار بود. دوباره برگشت، اما دیگر چیزی دیده نمیشد. گفت آقای پرستار، من میل به غذا ندارم، یعنی اصلا حوصله‌اش را ندارم. هر وقت خاگینه داشتیم ناصر نگاه غم‌انگیزی بهش میانداخت، لبش را کج میکرد و میگفت این هم اهانتی است به بشریت. نان خالی را ترجیح میداد. نه عزیزم، باید غذات را کامل بخوری. و دستهای مجید میلرزید، نگاهش میلرزید و نم اشکی که ته چشمهاش خانه کرده بود از پشت شیشه ضخیم عینک به پرستار نگاه میکرد. اجازه میدهی برگردم توی اتاقم؟ نه عزیزم، تو باید غذا بخوری، بعدش هم کارگاه. و او را نشاند پشت میز، غذا را جلوش گذاشت. میفهمم، اصلاً کار خوبی نکرد. مجید برگشت و باز نگاه کرد. پرستار داشت با قدم‌های بزرگ به طرف پیشخوان میرفت. وقتی به آنجا رسید چیزی گفت و گذشت. انگار با دست‌های بلند و کشیدش توپ بسکتبال را میانداخت توی حلقه و بعد برمیگشت که توپ دوم را بگیرد. 3 درختان برابر پنجره زیر باران و هوای سرد ریز ریز میلرزیدند. مثل هر روز باید از سیب زمینی سرخ کرده شروع میکرد که تسمه نشود. بعد میرفت سراغ سوسیس که در رب گوجه غوطه میخورد. طعم کافور را دیگر نمیفهمید و بوی رب گوجه میزد توی دماغش. با 2 دست شروع کرد، یکی با این دست، یکی با آن دست. سیب زمینی ها را میمالید به رب گوجه و در دهنش میگذاشت. مزه گل میداد و دلش را آشوب میکرد. بعد صدای چیفتن را شنید که داشت با خودش حرف میزد. تمام 4 سالی را که در آسایشگاه گذراندم بیشتر تنهایی غذا خوردم، رو به یک پنجره با 4 قاب شیشه‌ای که درختان قان را به تساوی تقسیم میکند. توی هر قاب تکه‌هایی از هر 3 درخت هست. زمین هم چمنزار اسب‌های خیال است. میتوانند بیایند بچرند. عزیز هم یکی از همین اسب‌ها بود. اسم خودش را گذاشته بود کامران، فقط به این خاطر که کیس پناهندگیش کامران را بهتر از عزیز میپذیرفت. در کار کاسبیش شکی نبود، اما راهش را ایراد گرفته بودند. گفته بود از راه کوه آمدم با اسب، بعد هم از ترکیه رفتم رومانی و از آنجا 3 روز توی جعبه زنجیر یک کامیون خوابیدم. بعد هم وارد آلمان شدم، اما آنها باور نمی کردند. می گفتند با لوفت هانزا یک راست آمده ای فرانکفورت. شماره پرواز را هم پیدا کرده بودند. از بچه های مدرسه عالی بازرگانی بود. عاشق بیلیارد. وسط درس از کلاس پا می شد می رفت بیلیارد. ما نمی رفتیم. ما بیلیارد جیبی بازی می کردیم.
و مطمئن بودیم که وقتی مردها مدت طولانی دست در جیب شلوار می کنند مشغول بیلیارد جیبی اند. وقتی چیفتن گفت روز بخیر، مجید نشنید. سیب زمینیش تمام شده بود. دست راستش را در جیب شلوارش کرده بود و داشت بیلیارد جیبی بازی می کرد. با دست چپ چنگال را گرفته بود که ماهیچه را تکه تکه در آبش بغلطاند و ببلعد و با نگاهی به درخت‌های قان و هوس سیگار همراه غذا، اما در غذاخوری ممنوع بود. حالا صدای چیفتن را شنید که هور هور می کرد و دنده عقب به طرف میزش می رفت. کمی کج می شد، از بالای شانه نگاه می کرد، نوک زبانش را می گذاشت گوشه لب و می رفت. از صبح تا شب راه می رفت. می گفتند از وقتی فهمیده که مادرش به پدرش در زمان جنگ خیانت می کرده دچار افسردگی شده و 10 سال است که در آسایشگاه برادران الکسیانا به سر میبرد. اهل آخن بود و همیشه میگفت ما باید به گذشته من را با دقت بررسی کنیم. گذشته پشت سر ماست. روزی که جنگ تمام شد من 2 سالم بود. اسمش هرمان بود، اما بهش میگفتند چیفتن. از نیمرخ شبیه بتهوون بود، بتهوونی که صورتش را کشیده باشند، دراز و چروک، با موهایی بسیار آشفته و 2 کیسه پف کرده زیر چشمها. حالا داشت هور هور می کرد. هنوز به میزش نرسیده بود. می گفت صدای هور هور را همیشه توی مغزش می شنود. یک بار همین چند روز پیش به اتاقم آمد و گفت تو چی کار کردی که اتاق خصوصی گرفتی؟ گفتم خوش رفتاری. مرا انداختن توی 4 نفره. در را بست و رفت. چند دقیقه بعد دوباره بی آنکه در بزند شانه‌اش را از لای در داد تو. گفت داشت یادم میرفت خیلی خصوصی بگم که بدونی این صدای هورهور از کجاست. دیشب بالاخره فهمیدم. بیا بشین یک سیگار بکشیم. دنده عقب خزید توی اتاق. البته سیگار میکشم ولی نشستن نه. همینجوری ایستاده. اوکی. کنار میز پشت به من ایستاده بود و از بالای شانه نگاه میکرد. یکی از سیگارهای مرا برداشت و با کبریت خودش روشن کرد. بوی تندی میداد، بویی شبیه ادرار یا عرق روی عرق. وقتی دود سیگارش را به پنجره فوت میکرد گفت من یک آلمانی اصیل هستم که لقب فون دارم. هرمان فون اشنایدر. به فارسی گفتم به تخمم. خیلی خوب، من دارد دیرم می شود. تا بعد. و دود کنان راه افتاد. راستی که خوب اسمی براش گذاشته بودند. شبیه تانک چیفتن بود. محکم و پر سر و صدا. دقیق که نگاه کردم فهمیدم صورتش شبیه بتهوون نیست. خیلی دراز بود. فقط چشمهای درشتی داشت با موهای آشفته. شبیه کی بود؟ خدایا شبیه کی بود؟ گفتم آمده بودی بگویی صدای هورهور مغزت را کشف کردی؟ دم در ایستاد. 1 دور کامل زد. بعد از پشت سر به من نگاه کرد. زبانش را گذاشته بود گوشه لبش و با لبخندی موذیانه نگاهم می کرد. در همان نگاه دریافتم که شبیه فیدل کاستروست، بدون ریش، بی کلاه و با موهای آشفته. به آلمانی بودنش کمی شک کردم. خیال کردم میخواهد برگردد و بنشیند. مردد بود. 2 تا پلک زد و گفت دیشب فهمیدم که صدای هورهور کوره‌های آدمسوزی در جنین من ثبت شده. اگر تاریخ خوانده باشی میفهمی که حق با من است. کاریش هم نمیشود کرد. همیشه این صدای لعنتی باید با من باشد. و بی خداحافظی 1 دور کامل زد و رفت. بهش گفتم زیپ شلوارت باز است. کمربندش هم آویزان بود. لحظه ای بعد در را دوباره باز کرد. کله کشید و با همان لبخند موذیانش گفت مجید قورباغه هالس ماول. غذاش که تمام شد احساس کرد که سنگین شده است. حالا چجوری از این همه پله بالا برود؟
آسانسور لکنته هم که مال مواقع اضطراری است. بهتر نیست بروم کافه دیالوگ بنشینم و یک قهوه سفارش بدهم که خوابم بپرد و برای کارگاه آماده شوم. این هم آخرین کارگاه رفتن. به پرستار میگویم امروز هم مرا ببرد قسمت نجاری. از رنگ مالی خسته شدم. بوی رنگ بدجوری توی مغزم میماند. نگاهی به اطراف انداخت و اجالتا میتوانست تف دیگری بمالد و بعد کاری نداشت. آرام شده بود. تمام 4 سالی که در آسایشگاه روانی گذرانده بود در پف صورت و کیسه زیر چشمهاش دیده میشد، جوری که قاب عینک فرو رفته بود توی کیسه ها و جا خوش کرده بود و نوک بینی کوچکش از دایره های عینک دیده میشد. انگار 4 سال تنهایی و غربت را همراه غذای تکراری به خوردش داده بودند که وقتی راه می رود پاهاش را روی زمین بکشد، مثل کسانی که زنجیر به پاهایشان بسته است و شانه چپش افتاده تر از آن یکی بود. یا شاید شانه راستش رشد بیرویه کرده بود. کشتی در هم شکسته ای را میمانست که روزی ابهتی داشته. موقع راه رفتن سینه را میداده جلو، به زیر پاش نگاه نمی کرد، به افقهای دوردست خیره میشد که همه چیز را یک جا ببیند. از سالن غذاخوری که بیرون آمد، مسیح مصلوب بر دیوار خشکیده بود و ساعت دیواری لنگردار قدیمی از سالها پیش روی 6 و 7 دقیقه مانده بود. به قول آقای توبیاس واگنر، این درست از همان لحظه است که مسیح را مصلوب کردند. 6 و 7 دقیقه عقربه در عدد 7 مانده. دقت کن قورباغه. یک بیمار پیر را با چرخ دستی به راه رو سمت راست می بردند. مال طبقه اول بود. انگشت سبابش را در گوشش کرده بود و تکان تکان می داد و مرد سیاه درشتندامی چرخش را می برد. مجید خودش را کنار کشید که بگذرند. پیراهن توسی 4 خانه و آن کت مشکی کلفت به تنش زار میزد و به پیر مردی شبیهش میکرد که از گردونه آدمهای سالم خارج شده و اگر زود به دادش نرسند امروز و فردا باید یک چرخ دستی براش فراهم کنند. پشت دیوارهای شیشه‌ای در تبعید خود تبعید شده بود. مردی که روزگاری حضورش شوری در جماعت به پا می کرد و از وقتی وارد سالن و سخنرانی می شد براش کف می زدند و آنقدر می زدند تا دستهاش را بالای سرش در هم گره بزند و با هر امانی جمعیت تکانی به تمام بدنش بدهد. سبیل سیاه یک دست، عینک دور سیاه و بعد وقتی پشت تریبون قرار می گرفت صداش سکوت را می ساخت. خلق قهرمان ایران. پیراهن توسی 4 خانه تنش می کرد. با شلوار جین و کت مشکی یقه بلند 2 ساعت پشت تریبون یک نفس حرف می زد و هر جا که لازم بود با دقتی بی نظیر قوزک انگشتش را روی تریبون جوری می کوبید که صدای طبل در سالن طنین بیاندازد و ته دل همه را از هیجان بلرزاند. سکوت غمبار و آن رنگ نخودی پله ها آدم را می کشت. سکوت غمبار و آن رنگ نخودی پله ها آدم را می کشت. مردی در هم شکسته و ذلیل که بر اثر مصرف داروهای جور و جور نمی توانست حرکاتش را مهار کند. به دست و پایش تسلط کامل نداشت. پای پله ها ایستاده بود و فکر می کرد چجوری این همه پله را بالا برود. آرام آرام خود را بکشد تا به اتاق برسد، در را ببندد، کنار پنجره روی صندلی بنشیند، سیگاری روشن کند، خودش باشد و خودش لحظات پایانیش را تماشا کند، ببیند چجوری دست و پا میزند تا تمام کند. خب آدم یک جایی باید وا بگذارد. این که عیبی ندارد، اما چجوری؟ ناصر میگفت خدایا چگونه زیستن را به من بیاموز، چگونه مردن را خودم خواهم آموخت. زدم توی ذوقش. باز هم که حرف این مرتیکه رو تکرار میکنی. جان مادرت ول کن عبدالناصر. نه، باید این چیزها را دور بریزد.
سیگاری آتش بزند و از پنجره مردم را تماشا کند که گذر زمان براش علی السویه باشد، از گتوی وحشتناکی که براش ساختند جدا شود، تنها بنشیند تا نشنود چه اسمی براش گذاشتند. مجید قورباغه. از همان سال اول این اسم را یک بیمار آلمانی برام گذاشته بود. گفتم توماس، تو به من اتهام زدی که من قورباغه‌ام، ازت شکایت میکنم و اگر نتونی ثابت کنی مادرت گاییده است. گفت البته که اثبات میکنم. آرسن لوپن بود ولی با مزه بود، آدمی که بتواند خودش را سالم و عاقل جا بزند و رفیقش را 48 ساعت در بیمارستان روانی اسیر کند. یک نابغه است. گفت قورباغه میدونی چی شد؟ یک شب احساس کردم خداوندگار زمین و زمانم. همه چیز زیر بال و پر من است. اگر پشه‌ای در آن سر دنیا ویز ویز میکرد میشنیدم. اصلا یه جوری شده بودم که حالا نمیتونم برات بگویم. به رفیقم گفتم من خدای تو هستم. گفت هستی که هستی. لک میش ام آرش. گفتم هالت دی گلاپه، زانو بزن. و اینجوری جلوش سینه سپر کردم. گفتم زانو بزن. گفت نمیزنم و من با مشت زدم توی صورتش. بیهوش شد و وسط آشپزخونه افتاد. بعد فکر کردم به زنش تجاوز کنم. نشد. زنش پاچه ورمالیده‌ای بود که نگو. جیغ و داد میکرد. خب من داشتم باهاش سر و کله میزدم که شوهرش از پشت با چوب کلفتی خوابون توی کمرم. نفسم برید و دلغشه رفتم. بعد نمیدونم چه بلایی سرم اومد. فقط یادم است که وقتی رفیقم مرا به اینجا آورد به مسئول پذیرش گفتم آقای برادران الکسیانا، این رفیق من حالش اصلا خوش نیست. میخواست به زن من تجاوز کنه و همه داستان رو وارونه تعریف کردم. رفیقم 48 ساعت به جای من اینجا بود و من دور و بر خانه‌اش تلاش میکردم که یک جوری بروم تو و با زنش بخوابم. اما نشد. گیر افتادم. خوشت اومد مجید قورباغه؟ و آنقدر این اسم دهن به دهن گشت که مجید روز به روز بیشتر شبیه قورباغه شد. هر وقت به آینه نگاه میکرد قورباغه سبزی توی آینه میخواند گوار گوار. پلک زد، تصویر قورباغه رفت، خودش آمد با دو چشم خسته و ریز که قطره اشکی در دهان پرپر میزد و غمی در اعماق، چروک هایی بر کناری چشم و پیشانی و آن دو کیسه پف کرده زیر چشم ها. نالید من قورباغه نیستم، منم مجید امانی، چهره سیاسی مهمی که انزوایش یک سازمان را به انحلال کشاند. آدمی که اسمش در لیست ترور همیشه هست. یک برادرش از سران مجاهدین بود که کشته شد. یکی دیگر از برادرهاش مقام مهم امنیتی است و ایرج الگوی محبوب همه چپ‌های جهان. باز پلک زد، به چشمهای خودش خیره شد. انگار کسی از قعر آینه بهش التماس میکرد. مجید جان مادرت ول کن عزیزم. ببین که به چه روزی افتادی. هر وقت بیکار میشوی پاچه این و آن را میگیری. حرف زده ای، شعار داده ای، اما هیچ کاری نکرده ای. و حالا همین فکرها تو را میبرد ایران، میبرد به جایی که تصمیم بگیری پاسپورت آبیت را پس بدهی، گذرنامه ایرانی بگیری، اقامتت را منتقل کنی، بروی بیایی، بوی وطن را بدهی به ریه ها، جلوی میوه فروشی ها قدم بزنی، نفس بکشی و آن عطر رنگارنگ را در ذهنت، در سینت، در وجودت مرور کنی که مدتها مست عطرش باشی. سری به بهشت زهرا بزنی، کنار قبر ایرج بنشینی. مادر بزرگ کجا خوابیده بود؟ حالا یادم نیست. باید پیداش کرد. بعد بروی سر قبر رفقا. حیوانکی ها همه در سینه‌کش کویری جنوب دود گرفته تهران خوابیدن و صدایشان در نمی آید. آن وقت به خانه برگردی و مامان را بغل بزنی و نم اشکی هم بریزی که هنوز بعد از 13 سال جوری قربان صدقت می رود که انگار 4 ساله ای و هر به چندی که تلفن می زنی گریه می کند. مامان، مجیدم، برگرد. خودم میام فرودگاه میبرمت خونه، نمیذارم دست کسی بهت بخوره. مامان، هنوز هم منم.
چند روزی کنار دست انسی برفی و مامان کنگر بخوری و لنگر بیندازی تا ببینی چطور می شود راه افتاد توی محله. یکی از ماشین‌های پدر را برداری و بزنی به خیابان چراغ گاز نزدیک کمپانی قدیم پدر که سالهاست تابلوی بی اف گودریج را برداشتند و جاش ایران تایر را نصب کردند. راه بیفتی ببینی از لوازم فروشی های همجوار کی هست و کی نیست، چند تاشان مردند، کی بچهش اعدام شده، کی فرار کرده، کی زن گرفته، کی زاییده، کی پیر شده، کی بریده، کی به نان و نوایی رسیده، کی ورشکست شده. میرزا محمود دالاندار کجاست؟ ازش بپرسی راستی میرزا محمود چرا به این روز افتادیم؟ سری از کار اسد در بیاوری که ببینی با این قدرت قدر قدرتش چه کاری میتواند برات بکند. آخ برادر، بگذار بغلت کنم. چقدر تو پیر شده ای، تو چرا اینجوری شده ای مجید؟ بیا برادر، بیا برو مدیر عامل مبلیران شو. هم شیک است و هم راحت. فقط آنچه در اروپا دیده ای بریز توی خط تولید. با 4 تاجر خارجی ارتباط بگیر و کارخانه را بکش بالا. اینجا ورشکست شده و بخش خصوصی آن را خریده که راهش بیندازد. فقط دور سیاست را قلم بکش، به خاطر من، به خاطر مامان. با چند تا از این توابین رفاقت کن، ببین از کجا برگشتند به کجا، ببین چه خدمتی میکنند، واقعا صادقانه ایثار میکنند. بغلش کنی و ضامن را بکشی. آه برادر، من برای همین آمدم. بیا. بعد راه بیفتی توی خیابانها. وقتی توی خیابانهای وطن راه میروی دیده میشوی، هستی، وجود داری. اگر شد یک روز جمعه هم بزن به کوه، برو در بند. یاد ایرج بیفت که عاشق کوه بود و اصلا معلوم نشد چطور نابودش کردند. مثل آن زنی که از اعراب گریخته بود تا خود را به ملک ری برساند، با اسب میتاخت و میگریخت. به کوه ری که رسید دید سواران عرب هنوز پشت سرش میتازند. خواست بگوید یاهو مرا دریاب، زبانش گرفت و گفت یا کوه مرا دریاب. کوه او را گرفت و سالهاست مردم میروند و دخیل میبندند، نذر میدهند و سرشان را به ذریحش میگذارند و زار میزنند. مگر چی دارند آن مردم بخت برگشته؟ برو به دادشان برس مجید. سالهاست مردم سرشان را به کوه میچسبانند و صدای سم اسب میشنوند. سالهاست که وقتی در کنار آن امامزاده خوابیده اند نیمه شب میشنوند یا کوه مرا دریاب. از خواب میپرند و باز میروند دخیل میبندند. کجایی برادر؟ یک نگاه به پنجره، یک نگاه به آینه. قورباغه آمد و پلک زد، تفی به کفشش مالید و باز با دقت نگاه کرد. خودش آمد با آن چشمهای ریز وغزده. مجید قورباغه. گوار گوار. پای پله های ایستاده بود و خیال می کرد به اتاقش رسیده است. به دیوار تکه داده بود. زیر مسیح مصلوب جوری ایستاده بود که هر کس از دور می دید خیال می کرد ادامه آن است. و مجید آنقدر به پله ها نگاه کرده بود که خیال می کرد یکی یکی همه را 4 طبقه بالا رفته و حالا به اتاقش رسیده. روی صندلی نشسته، سیگاری روشن کرده و دارد عکسهاش را می بیند. پس این آدمی که می خواهد کار مرا ردیف کند کی می آید؟ نمی شود امروز بیاید و کار را به فردا نیندازد؟ مددکار می گفت من با آنها صحبت کردم، روز 4 شنبه ساعت 2 می آیند. آدمهای خوبی هستند، حسن نیت دارند. می فهمی مجید؟ کسی می آید، کسی می آید، هم نیامد. شایس اگال به تخمم. ما که باختیم و تمام شد. حالا گیرم آدمی مثل اسد بیاید یا نیاید. اگر بخت ما یار بود می توانیم با خیال آسوده سبکبال و بیغم راه بیفتیم توی خیابانهای تهران. از این سر برویم، از آن سر در بیاوریم.
آن وقت با 13 سال غربت، به خصوص با این 4 سال نکبتیش کنار میاییم. دلم میخواهد یک فرصتی هم پیدا کنم بگویم برادر اسد، تا به حال چند هزار جوان را بازجویی کرده ای، چند هزار بار ناخن کشیده ای با کابل برقی به کف پاها، اصلا چند هزار نفر را سینه دیوار گذاشته ای، چند هزار تیر خلاص زده ای برادر، چه شکلی شده ای جاکش. من سالهاست کاری نکردم، میدانی اینجا برای ما خارجی ها کار نیست، بیکاری آدم را از درون و بیرون میپوساند. سالهاست، سالها، میدانی برادر، این پول سوسیال آدم را مفت خور میکند، به قرمساقی میاندازد. چیزی از دستم رفته که حال خودم را نمیفهمم. سر بعضی چیزها که دلم به درد میآید ظلم میزنم به چشم کسی و بعد دیگر حال خودم را نمیفهمم. وقتی پلیس سر رسید و دستبند را به دست هام از پشت قفل کرد، تازه میفهمم که جایی را زیر و رو کرده ام یا کسی را زدم. خدا پدر این پرستار را بیامرزد که سر به زنگاه میرسد و مواظبم است، وگرنه تأسفی برایم میماند و یک شایسه. همین. اینجا کاری به آدم ندارند، اصلا آدم را نمیبینند، اما اگر شیشه مغازه‌ای را خرد کنی در عرض 3 دقیقه سگساران میشود. پلیس ها میریزند و دستبند قپانی میزنند و میبرند. آن وقت میبینی که هستی، وجود داری، زنده ای، که ببرند یک آمپول توی کپلت خالی کنند، توپکی هم به کلت بزنند. آنقدر این آمپول را زدند که زیر چشم هام کیسه آورده، دست هام به فرمانم نیست، پا هم جان ندارد برادر. پرستار از راهرو سمت راست پیچید، لحظه‌ای دم پله ها ایستاد و با همان لبخند و اخم توامان همیشگی گفت: چرا اینجا ایستادی مجید؟ خیال کردم دارم میروم بالا آقای پرستار. اشکالی نیست، برو کافه دیالوگ قهوه‌ای بزن که ساعت 2 وقتی میرویم کارگاه حال کار کردن داشته باشی. اوکی؟ خیال کرد گفته است اوکی. نمیدانست که دیگر دم پله ها نیست، نمیدانست که توی کافه دیالوگ نشسته و دارد به آدم ها نگاه میکند، به زنی که شکم بزرگی داشت و میگفتند شکمش آب آورده، آقای سگ که روی ویلچیرش نشسته بود و فقط پارس میکرد، گاه و بیگاه چنگ میزد لای موهاش انگار کهیر زده است، بعد به زمین اشاره میکرد و به موجودات خیالی که حتما خیلی کوچولو موچولو بودند پارس میکرد. دندانهاش مرا یاد دایی احمدم میانداخت، انگار یک دست دندان سفید را سوار کرده باشند روی یک ستون آهنی کهنه که ترکیب بهداشت و کهنگی را نشان بدهند. ترکیب سفیدی دندان و آهن چرک، درست مثل چانه و دندان دایی احمدم، به خصوص وقتی میخندید و چانش میچروکید. هر وقت آقای سگ مرا یاد دایی احمدم میانداخت، یک دور تمام در خاطرات میچرخیدم و برمیگشتم. شلوغی خانه، رفت آمدها، عمه و شوهرش که سرهنگ بود و ما بهش میگفتیم پاسبان دیوانه، خاله ها و شوهرشان و دایی احمدم که 2 تا از پسرهاش همین چند سال پیش اعدام شدند. آن همه مهمانی و سفره بزرگی که مامان میانداخت، آن همه فامیل ریز و درشت مثل پنجره های روستای پدر بزرگ در آخرهای شب یکی یکی خاموش می شدند و ذهنم در تاریکی مطلق فرو می رفت. چرا هیچ کدامشان یادم نیستند؟ چرا خاطراتشان در ذهن من مرده است؟ اوایل که تازه آمده بودم زیاد یادشان می افتادم، اما هرچه زمان می‌گذشت آنها هم با سرعت فاصله می‌گرفتند تا مرزهای محو شدند. راه به راه از دیوار پول می‌گرفتم و یک کارت می‌خریدم و به مامان تلفن می‌زدم. الو مامان، منم. سلامت کو؟ کردم که از وقتی رفتی آلمان دیگه هیچ وقت سلام نمی‌کنی. چه خبر؟ آقای برازندم عمرش رو داد به تو، خدا بیامرزش، آدم خوبی بود. آقای برازنده؟
آره مامان، شوهرمت جناب سرهنگ. آها، همان سرهنگی که ما بهش میگفتیم پاسبان دیوونه؟ نگو مادر، پشت سر مرده حرف نزن. پس پشت سر کی حرف بزنم؟ میرفتم روی تختم میافتادم و به زنده ها فکر میکردم، به یک مشت ناکس عوضی بایکوچی که آنقدر حلقه را تنگ کردند تا به این بیغوله تاریخی گرفتار شدم، وگرنه من کجا فکرش را میکردم که روزی به این روز بیفتم. نه، نمیدانستم که توی کافه دیالوگ نشستم و دارم به آقای سگ نگاه میکنم یا به مردی که همیشه گره کراواتش یک وجب پایین تر از یقش بسته شده و یا گارسونی که فقط اجازه دارد یک ربع کار کند از ساعت 1 تا 2 و 3 تا ناکسی که دور میز کنار پنجره نشستند و دارند همه ما را مسخره می کنند. سالهاست کسی را مسخره نکردم. دلم میخواهد عبدالناصر ناصری از قبر درآید، سر و مر گنده بیاید جلوی من بایستد و بگوید مجید یارو رو داشته باش و یک سکه 2 ریالی روی ناخنش بگذارد و پر بدهد به طرف یارو. آن وقت میدیدی که 3 نفر با هم دلا میشدند تا سکه را از روی زمین بردارند. خدا فرستاده برادر، تقسیم کنید. اما اگر تا سور اسرافیل هم 2 را بر 3 تقسیم کنید به جایی نمیرسید. من هم به جایی نرسیدم. غربت و تنهایی به من یاد داد که حرف آقای توبیاس واگنر را درک کنم. گفتم هیچ وقت میدانید که من و شما یک درد مشترک داریم؟ چطور؟ ببینید، کمی از عالم فلسفه بیایید بیرون. به این فکر کنید که شما دنبال عدد بعد از 7 میگردید. من هم نمیتونم یک سکه 2 مارکی را بین 3 نفر دقیق تقسیم کنم. اوکی؟ چرا نگو قورباغه. پرسش قبلیت عمیق‌تر بود. چی بود؟ چرا ما به این روز افتادیم؟ وندربار، چرا به این روز افتادیم؟ پرستار آمد دنبالمان. آقایان، وقت کارگاه است. گفتم بحث ما تازه گل انداخته آقای پرستار. اجازه داریم چند دقیقه دیرتر برسیم؟ گفتم که وقت کارگاه است. و با کف دست کوبید به دیوار. از جا بلند شدم و نشان دادم که اوکی، بحثی نیست. اما چطور می شود بحثی نباشد؟ این پرستار آدم خوبی است. فقط وقتی ساعت کارش تمام می شود و می رود دنبال کار خودش، از آن بر ما مگوزیدهای حرامزاده است که دکمه کتشان را می بندند و دستشان را می گذارند لای یقهشان که خیلی آمپرماب جلوه کنند. پدر به معلم ریاضیات من می گفت آمپرماب. همیشه دکمه کتش را می بست و جلوی حجره می ایستاد. قدرتش در این بود که ساعتها لبخند الکیش را حفظ کند و هر چه پدر می گوید او تایید کند. بعد از 2-3 هفته یک حلقه لاستیک برای ماشینش می گرفت و چند ماهی پیداش نمی شد. مردی که خایمال. پدر گفت بر ما مگوزید آمپرماب واسه یه لاستیک 2 هفته جلوی حجره سرش رو مثل بز اخفش تکان تکان میداد و نیشش رو واز کرد. اما باز هم همین آقای اسمش چی بود؟ آقای میفندرسکی. آره، باز هم صدر احمد بین آقای میرچیچی. آها، از آن معلم ادبیات بترس که کچل است. یادت باشد مجید، هر که موهاش ریخته سیاسی است. و یک جاسویی چی داد و گفت فردا که رفتی مدرسه این را بده به آقای ریاضیات. گفتم پدر بزرگ چی؟ او هم سیاسی است؟ آره سیاسی است و بروز نمیدهد. آخر اگر از مادرت بپرسی اینها ایل و تبارشان روس است و جدن در جد کمونیست بودند. نگاه کن، مادرت حالا نماز میخواند و حجابش را رعایت میکند. من تربیتش کردم. لازم نیست بروی واسه مادرت این چیزا رو بگویی. رضا شاه کبیر هم کچل بود. اصلا آدمای سیاسی اینجوری هن. پدر خدا بیامرز خودم تا 80 سالگی موهاش پرپشت و سیاه بود. چرا؟ چون اصلا سیاست سرش نمیشد. و همین جور که رانندگی میکرد حرف میزد تا به خانه برسیم.
دمار همه آدمهای سیاسی و کچل را در آورد که به من بفهماند سیاست یعنی کثافت، یعنی دروغ، یعنی حقه بازی و اثبات کند که همین ایرج خودمان هم کله‌اش بوی قرمه سبزی می‌دهد، همین امروز و فردا موهاش شروع می‌کند به ریختن. باید جلویش ایستاد، باید هدایتش کرد و به او فهماند که اگر وارد سیاست شود من پدرش نیستم. و آنقدر بر این حرفهاش پای فشرد تا یک روز پاهاش را به زمین بکوبد و زمزمه کند فریدون 3 پسر داشت. آوایبوف.com